سلام به همه دوستای عزیزم، امیدوارم هر جا که هستید حالتون خوب و عالی باشه. به چنل خودتون خوش اومدین. امشب اومدیم به مرکز تهران و خیابون ولیعصر و اینجایی که الان هستیم تقاطع خیابون جمهوری و خیابون ولیعصره. با من همراه باشید و ممنون میشم اگه نظرتون رو تو قسمت کامنت ها برام بنویسید. خیابون ولیعصر یکی از خیابونای اصلی تهرانه که از شمال تا جنوب تهران ادامه داره. در گذشته هم به خیابون پهلوی معروف بوده. من تو این ویدیو سعی میکنم بهترین قسمتاشو بهتون نشون بدم. این خیابون مخصوص فروش انواع لباس عروس و لباس بچگونه است و این پاساژ شانزلیزه معروفه که قبلا ویدیوی کاملش رو توی پیج گذاشتم. میتونید از لینک بالای صفحه تماشا کنید. ما الان داریم به سمت چهارراه تئاتر شهر میریم. این قسمت از خیابون علاوه بر پوشاک مخصوص کت شلوار مردونه است که قیمتای خوبی هم داره. در کنارش هم دستفروشای زیادی هستن که کالاهای مختلفی رو عرضه میکنن. یکی دیگه از خریدای خوبی که میشه تو این بازار انجام داد خرید انواع کفشه، خصوصا کفشای مردونه که هم تنوع و هم قیمت خیلی خوبی دارن.
الان که این ویدیو رو براتون گرفتم آخرای اردیبهشته و هوای تهران فوق‌العاده عالی و خنکه. فصل بهار یکی از بهترین فصل‌ها برای سفر به تهرانه، چون هم هوای خوبی داره و جشنواره‌های مختلف هم توش برگزار میشه، مثل گلابگیری که روزای قبل ویدیوش رو براتون گذاشتم. اینجا چهارراه ولیعصر و ما الان کنار ورودی اصلی مترو تئاتر شهر هستیم. چهارراه ولیعصر زیرگذر معروفی داره که من تو ویدیوی روز قبل اونجا رو بهتون نشون دادم. از لینک بالای صفحه میتونید تماشا کنید.
بیا تیشه شلوارش 30,000 تومن. خانم آقا سالونه مردونه 30 تومن. مغزشی مجلسی باشگاهی 30,000. تیشه شلوارش 30 تومن. سوار کن بیا 30,000. هرچی رو میزد داری باید سرویس کن. هرچی رو سرویس کن. همین یه بار 3 تا 80 زمین مردانه حراج همه مدل 3 تا 80. تو این منطقه کافی شاپ ها و رستوران های زیادی هست و در کنارش آب میوه فروشی و بستنی فروشی که تو فصل بهار و تابستون خیلی میچسبه و عالیه. دوستای عزیزم ممنون که ویدیو رو تماشا کردید. لطفا نظرتون رو در مورد ویدیو بنویسید و اگه اینجا رو دوست داشتید با لایک ویدیو از من حمایت کنید. تا ویدیوی بعدی خدا نگهدار. حال جمع کرد.